سلام دوستان، با یک ویدیو جدید دیگه در خدمتتون هستیم و در این ویدیو میخواییم در رابطه با غذاها و مواد غذایی مفید که باعث پیشگیری از بیماری ها، افزایش طول عمر و جوان موندن سلول های بدن میگردد ویدیو رو برای شما تهیه کردیم. تغذیه مناسب برای تقویت یا کاهش وزن ناخواسته مهمه، اما آنچه که میخورید و مینوشید در واقع میتونه به دفع بیماری های کمک بکنه و همینطور باعث تقویت ذهن شما بشه. تغذیه مناسب همینطور خطرات سرطان رو کاهش میده، پوست شما رو شفاف نگه میداره و مهمتر این که مطمئن بشید غذاهایی که میخورید دارای آنتی اکسیدها، پروبیوتیک ها، الکترودها و اسیدهای آمینه باشن. شاید برایتون مشکل باشه که از کجا شروع بکنید، اما در این ویدیو با همدیگه غذاها و نوشیدنی هایی رو بررسی میکنیم که عمر شما رو طولانی تر میکنه، از بیماری ها جلوگیری میکنه و همینطور عمر شما رو به بالای 90 سال هم میرسونه. اولی میوه بلوبری هستش. توت‌های تیره رنگ بهترین مواد مغذی برای بدنه که میتونید با یک کاسه بلغور جو از آن استفاده بکنید. تحقیقات ثابت کرده که توت‌های تیره رنگ با سرطان مبارزه میکنند. استفاده از زغال‌لخته برای مبارزه با سرطان بسیار مهمه. تحقیقاتی که در نشریه آنکولوژی لدر به انجام رسیده ثابت کرده که مصرف زغال‌لخته از شروع سرطان تخمک جلوگیری میکنه. یکی از بهترین راه‌ها برای مصرف زغال‌لخته اینه که اونو میتونید با اسموتی خودتون مخلوط کرده و هر روز صبح این نوشیدنی رو بنوشید. مواد بعدی چای سبز هست. شاید کنجکاو باشید که این همه هیاهو درباره چای سبز چیه؟ شاید تعجب بکنید، اما چای سبز سرشار از آنتی اکسیدها و ترکیباتیه که برای بدن مفیده. از جمله خطر ابتلا به سرطان معده رو کاهش میده. در مطالعه اخیر در ژورنال پابلیک هلت نوتریشن اومده که استفاده از مرتب مصرف چای سبز در کاهش احتمال ابتلا به سرطان معده رو کاهش داده، همچنین باعث لاغری میشه و همینطور به لطف ترکیب فوق‌العاده‌ای که در چای سبز به نام کاچین وجود داره عمر طولانی تری رو برای شما به ارمغان میاره. همچنین کسانی که چای سبز مصرف میکنند باعث آزاد شدن چربی از سلولهای چربی به ویژه در شکم میشود. همینطور مصرف مرتب چای سبز ظرفیت کبد رو برای تبدیل آن چربی به انرژی افزایش میده. مواد بعدی قهوه هست. اگه تفاهم خودتون رو کاهش بدید، بایستی که کمی در مورد تصمیم خودتون تجدید نظر کنید. بهتر عجله نکنید، چون در تحقیقاتی که در ژورنال Annals of Internal Medicine اومده و تحقیقی که بر روی تعدادی از افراد به مدت 3 سال انجام شده، به این نتیجه رسیدن که مصرف قهوه میزان مرگ و میر رو در این اشخاص کاهش داده و علت اون هم وجود آنتی اکسیدان در قهوه می باشد. مواد بعدی توت فرنگی هستش. توت فرنگی به علت مواد فوق‌العاده‌ای همچون پلیفنول ها که به رنگ قرمز هستند روند پیری را کند می کنند. تحقیقات نشان داده که افزایش مصرف توت فرنگی در حفظ عملکرد میتوکندری ها مفید هستند. در واقع با مصرف توت فرنگی و حفظ عملکرد میتوکندریت ها از طریق این میوه جوان کردن سلول ها رو در بدن افزایش دادید. مواد بعدی سیب زمینی شیرین بنفش رنگ هست. شاید خرید سیب زمینی شیرین بنفش در فروشگاه ها مشکل باشه، اما ارزش اون رو داره که براش وقت صرف کنید و به جستجوی این سیب زمینی بپردازید، چرا که موادی که در این سیب زمینی وجود داره به نام اسپات سرشار از آنتوسیانین هست که این ترکیبیه که خطر ابتلا به بیماری های مرتبط با سبک زندگی از جمله سرطان رو کاهش میده. یک مطالعه اخیر توسط مجله محافظت از سرطان نشان داده که رژیم‌های غذایی سرشار از سیب زمینی شیرین بنفش منجر به کاهش سرطان در این اشخاص شده است. مواد بعدی گردوها هستند. گردوها و کلاً آجیل‌ها به عنوان غذای تقویت کننده مغز شهرت دارند.
اما فایده دیگر گردو اینه که کلسترول بد در بدن رو کاهش میده و همینطور سطح کلسترول خوب یعنی HDL رو ثابت نگه میداره. پس استفاده روزانه گردو و اضافه آن به سالاد و یا راهی عالی برای تقویت سلامت قلبه. مواد بعدی بادام هستش. بادام سرشار از ویتامین ای هست که باعث درخشش پوست و لایه‌های پوست در صورت می شود. بادام همینطور دارای چربی‌های تک غیر اشباهه که سرشار از بیوتین، مس، ویتامین ای می باشد که باعث شفاف شدن و محو چین و چروک در صورت می شود. مواد بعدی پسته هست. مصرف پسته بهترین دفاع چشم شما در برابر آسیب‌های بینایی رو تقویت میکنه که دارای موادی همچون لوتئین و زئاکسانتین و ویتامین ای می باشد. همینطور چربی موجود در پسته به شما کمک میکنه که سایر مواد مغذی تقویت کننده مانند کاروتئوئیدها اونها رو به خوبی جذب کنه. مواد بعدی روغن زیتونه. یکی از اجزای سازنده رژیم غذایی مدیترانه‌ای مصرف روغن زیتون هستش. طبق یک مطالعه اخیر که توسط مجله پزشکی قلب و عروق نشان داده شده، مصرف مرتب روغن زیتون بر بیماری‌های قلبی از جمله بیماری عروق کرونل، بیماری عروق محیطی و نارسایی مزمن قلبی تأثیر مثبتی دارد. میوه بعدی گرپفروت هست. مصرف این میوه در هر زمانی از روز برای بدن شما مفید می باشد. بر اساس مطالعه‌ای که در مورد این میوه انجام شده ثابت کرده که گرپفروت سرشار از اسپرمیدینه که مواد اصلیه که نقش مهمی در مورد کاهش فشار خون در بدن ایفا میکنه. همینطور مصرف مرتب این میوه باعث کاهش خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی عروقی هم می شود. مواد بعدی سرکه سیبه. تحقیقات زیادی وجود داره که اثرات مثبت اون بر قند خون ثابت شده است. طبق مطالعه‌ای که توسط انجمن دیابت آمریکا انجام شده، سرکه سیب حساسیت به انسولین رو برای افراد مبتلا به دیابت نوع 2 بهبود میبخشه. اگه برای کنترل سطح قند خون تلاش میکنید، سرکه سیب را به طور مرتب مصرف کنید. مواد بعدی ماچا هست. ماچا لاته به دلیل فواید مختلف در میان متخصصین تغذیه و سلامت محبوبیت زیادی داره. اخیراً دلایلی وجود داره که به ما ثابت میکنه نوشیدن پودر چای سبز غلیظ شده منجر به بهبود عملکرد شناختی میشه. بر اساس مطالعاتی که توسط فود ریسرچ اینترنشنال انجام شده، نوشیدن ماچا به طور تقویت تمرکز، تقویت تمرکز ذهنی، سرعت روانی حرکتی رو افزایش داده و یکی از نوشیدنی‌های سبز رنگ مفید می باشد. مواد بعدی ماکا هست. این گیاه پرویی یک ابرغذای جدید و در حال ظهوره که باید استفاده از اون رو در برنامه رژیم غذایی خودتون مد نظر داشته باشید. تأثیر ماکا بر روی پوست بسیار زیاد می باشد. طبق تحقیقات انجام شده توسط مدیسین اند بیولوژی، ماکا دارای موادی چون نیاسین و ریبوفلاوین، ویتامین B6 و مواد فراوان معدنی کمیاب می باشد که باعث بهبود و بازسازی پوست می شود. میتونید از ماکای پودر شده در اسموتی خودتون استفاده کنید و از این طریق از پوست خود مراقبت کرده و باعث تقویت آن بشوید. مواد بعدی دانه گیاه است. نیروگاه‌های تغذیه‌ای هستند زیرا سرشار از چربی‌های سالم امگا 3 و فیبرند. بر اساس تحقیقات گروه علوم تغذیه دانشگاه تورنتو، دانه‌های چایا همچنین ممکنه رشد تومورهای سرطان لینولنیک که یک اسید چرب هست رو سرکوب بکنند. دانه‌های چیا نیروگاه‌های تغذیه مهمی برای بدن هستند زیرا سرشار از چربی‌های سالم، امگا 3 و فیبرند. پیشرفت تومورها رو کند می‌کنند. طبق مطالعه اخیر که توسط آرشیو اورال بیولوژی انجام شده، ثابت کرده که مصرف عصاره زغال‌اخته و کرنبری میزان ساییدگی دندانها رو کاهش میده، به این معنی که دندانهای شما کمتر ترک خواهند خورد.
میوه بعدی آب آلبالو ترشه. شاید بیخوابی یکی از گرفتاری‌های زندگی امروزه برای مردم باشه، اما از راه‌های طبیعی برای درمان بیخوابی استفاده از آب آلبالو ترشه. طبق مطالعه دانشگاه ایالتی لوئیزیانا، مصرف آب آلبالو ترش بیخوابی رو کاهش میده. این نوشیدنی باعث افزایش تریپتوفان و کاهش التهاب شده که میتونه نقش مهمی در کیفیت و مدت خواب فرد داشته باشه. مصرف مقداری هویج خرد شده را هر روز در برنامه روزانه خودتان داشته باشید تا پوست صورتتان درخشان بماند. میوه بعدی آووکادو هستش. بر اساس مطالعه اخیر مجله بریتیش جورنال آف اسپورت مدیسین، استفاده از آووکادو تاثیر زیادی با آرتروز داره. تحقیقات نشان داده افرادی که از این بیماری رنج میبرند با استفاده از میوه آووکادو بهبود کوتاه مدتی رو در زندگی خودشون تجربه کردند و باعث کاهش درد و التهاب آرتروز در بدنشان شده است. همینطور مصرف مرتب آووکادو تسکین موقتی رو برای بیماران مبتلا به آرتروز ارائه میده. مواد بعدی عسل مانوکا هست. عسل یک داروی رایج برای بسیاری از بیماری‌ها در تمدن‌های باستانی بوده و به لطف تحقیقات اخیر عسل مانوکا مخلوطی از ترکیبات حاوی خواص ضد باکتریایی است و میتونه به بهبود و بازسازی بافت‌های بدن کمک بکنه. میوه بعدی آکای هست. این توت فوق‌العاده ماده‌ای به همین نام در خود دارد. برای همین پیش صبحانه مناسبی خواهد بود و همینطور مطالعه توسط تیم تحقیقات سمشناسی ثابت کرده که عصاره توت آکای هنگامی که به سلولها تزریق می شود خواص ترمیم کننده زخم را نشان داده. توت آکای علاوه بر خواص درمانی سرشار از آنتی اکسیدان ها، فیبر و چربی های مفید برای قلبه. مواد بعدی طحینی هست. طحینی یا خمیری که از کنجد گرفته می شود یک مواد غذایی مدیترانه‌ای است که مورد توجه زیادی قرار گرفته. طحینی سرشار از کلسیومه که تراکم استخوان رو افزایش میده و همچنین چربی های چند غیر اشباع شده سالمی داره که مو و پوست شما رو انعطاف پذیر میکنه. همینطور مصرف مرتب طحینی باعث سلامت کبد، تقویت ویتامین B در بدن می شود. میوه بعدی آب اناره. بر اساس این مطالعه‌ای که توسط دانشگاه آلبانی انجام شده، مصرف آب انار ممکنه در پیشگیری از سرطان سینه نقش مهمی داشته باشه. هنگامی که عصاره آب انار رو به سلول‌های بنیادی سرطانی تزریق کردند، عصاره میوه توانایی سلول‌ها برای تکثیر و تشکیل تومور رو مهار کرد و محققان را به این باور رساند که میتوان از آب انار در پیشگیری از سرطان سینه استفاده کرد. پس مهمه که استفاده از آب انار رو به دلیل فواید ضد سرطانی آن در رژیم غذایی خودتون مد نظر داشته باشید. مواد بعدی استفاده از دانه کدو تنبل هست. دانه های کدو تنبل سرشار از منگنز هستند. تنها 1 اونس دانه کدو تنبل 64% از این مواد رو در بدن تأمین میکنه و ارزش روزانه آن برای فعال کردن اسیدهای آمینه و تولید کلاژن برای بدن مهم می باشد. از آنجایی که کلاژن برای مو، پوست و ناخن‌های شما ضروری است، استفاده مرتب از دانه‌های کدو تنبل یک راه عالی برای حفظ جوانی پوست و محافظت از موهایتان می باشد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو با دیگران هم به اشتراک بگذارید، عضو کانال ما بشید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت